آقا بیگار این تن پر استخوان رو نکن. تا کی میخوای این تن پروری رو بکنی؟ این تن حقیقت ما نیست. این تن اگر روح ازش بره متعفن میشه، بو میاد. اگر روح از این تن بره، این تن رو همسر خود انسان یه شب تو خونه تحمل نمیکنه. میگه آقا اینو ببرید، من میترسم. یعنی چی آقا؟ چرا میترسی؟ این که همون شوهر دیشبیه که این جسمم همون جسمه، که این اعضا و جواره همون اعضا و جواریه. مگه چی شده؟ چی ازش کم شده؟ چی؟ من با روحش میخواستم زندگی کنم، نه با این جسمش. این روح از این تن بره، این تن بی قیمت میشه تا جایی که حتی عزیز، رفیق، دوست بهش میگن چی؟ جنازه. حالا اون که یه خورده باز رکتر و واضحتر میخواد صحبت کنه میگه لاشی، هیچ. چون روحی نداره. ما حقیقتمون روحمونه، نه جسممون. بنابراین انسان برای اون پرورش روحش، برای اون تنویر درونش، اگر رو جسمش یکم فشار بیاره چه اشکال داره؟ اما امروز اساس این زندگی ما، تو این زندگی مادیگرایانه، شده بر ماده و معده. اساس زندگی ما شده بر تن پروری ها. این فضای امپریالیسم غربی جامعه ما رو داره به سمتی میبره که فقط تقاضاهای جسم و نیازهای شهوانی و حیوانی، اساس و شالوده زندگی بر همین شده. فکری برای اون حقیقت اصلی خودمون که روح. جامعه اگه ما رو داره میپذیره به خاطر روحمون، نه به خاطر این جسممون. امروز اگر دیگران دارن با ما محبت میکنن، اونا بدانن یا ندانن، با جسم من محبت نمیکنن. با چی دارن محبت میکنن؟ روح من. اگر روح تو این تن نباشه، این تن رو نه همسر میخواد، نه بچه میخواد، نه دوست میخواد، نه عزیز میخواد، نه رفیق میخواد. همین امشبم تو خونت تو رو جا نمیدن. همین امشبم میگه کجای این ببرید؟ همین امشبم سردخانه ببرید تا فردا تشریفاتش بشه و تکلیفش روشن بشه که نماز جنازهش کی بخونی. همین شبیه هم ببرید اینو کجا؟ سردخانه ببرید. بو میاد، متعفن میشه، بی قیمت میشه، چون یه چیز ازش کم شده. چی کم شده؟ روح ازش کم شده. بنابراین مولانا اینو میگه به خاطر الله تعالی میاد و از این امیال شهوانی و خواهش های جسمانی خودش کم میکنه، با اینا مخالفت میکنه، جسم خودش رو به ریاضت میکشه و اون رو دادگری میکنه، باش انصاف میکنه. دادی میکنه یعنی عدالت میکنه، داد میکنه، دادگری میکنه.